میام اینجا میخوایم در واقع این فانکشن ها رو امتحان بکنیم. میگم دیو با آیتم کلاس آیتم 1 و 2 3 4. خب میام اینجا و اینا رو مارک میکنم. میگم آیتم 1 و ویدث مثلا باشه 100 تا، هیت هم باشه 100 تا و یه بک‌گراند کالر رو مثلا داشته باش آیتم 1 و آیتم 2 و آیتم 3 و آیتم 4. خب میگم وقتی آیتم 1 آورد شد به طور مثال به بک‌گراند کالرش نه مثلا مارجین لفتش بیاد بشه مثلا 220. خب یا ولی مارجین باتم میدادم که اینا الان زیر همدیگه چسبیدن. ببینید به این صورت و وقتی روی این میرم ببینید داره تغییر میکنه ولی بهش چی ندادم؟ ترانزیشن ندادم. میگم مثلا آل، منظور از آل یعنی هر چی که تو هابر هستش بدش اعمالش. من فقط یه مقدار دارم ولی من اعمال همون نیم ثانیه و خب الان ببین اینجا ایست که گذاشتیم با یه سرعتی میره. خب داره با یه سرعتی میره و برمیگرده. خب میام پایینی رو امتحان میکنم. رنگ چند باشه ما رو و مثلا میریم کلاس آیتم 2 مثلا مارجین لفتش باشه همون 220. خب من میام اینجا ببینیم به این صورت داره باید حالت میره و میاد. حالا این یکی این سرعت رفتش بیشتره و کم کم میشه. اون بالایی ثابته. اینو ببینید میره و انتهاش کم میشه دوباره برمیگرده به این صورت. بقیه هم همینطور میتونید به این صورت امتحان کنید ببینید چه اتفاقی داره میفته. من اصلا اینو عوض نکردم. این بعد بزنم که اون مشخصه. میبینید داره میره که در واقع اینجا سرعتش ثابت رفت و برگشتش ولی این اولش یه اوج میگیره بعد کم میشه. حالا این رو باید خودتون دونه دونه امتحان بکنید و ببینید. من فقط می‌خواستم مفهومش مثلا این رو بذارید مثلا پایینیش مثلا is out و مثلا در واقع آیتم 3 هاور و مثلا مارجین لفت این هم باشه 200. این صورت اول آخرش هم شما بخواید استفاده بکنید از همون ایز میاد استفاده کنید یا حالا ایزی فرقی نمیکنه. اینا سرعت های در واقع اون حالت چی میگن اون حالت سرعتش فرق میکنه. مثلا یه دفعه میبینید میره شیبش مثلا آره مثلا یه مقدار حالت انتگرالی داره. این مثلا از این سمت اینجوری حرکت به این صورت میتونید استفاده بکنید. حالا این فانکشناش اینا هستش بعد امتحان بکنید و درکش بکنید که به چه صورت هستش یا اینکه مثلا تو زمانهای بیشتری بذارید که بیشتر بتونید درکش بکنید. خب